سلام به شما دوستان و برادران گرامی. با چه خبری اومدم براتون؟ حدود 10 دقیقه پیش بود که چنل رسمی ورد آف وارکرافت یه ویدیوی جدید داد با مضمون اینکه سایرن آی پریویو ورد آف وارکرافت اومدن مپ جدیدی که توی پچ 11.07 میخوام بهمون بدن و معرفی کردن. مپ جدید برای سیزن جدید نیست، برای پچ جدیده که حدوداً 1-2 ماه دیگه داره میاد. دقیقاً مثل دراگون فلایت که تو پچ 10.07 مپ فوربیدن ریچو دادن، اینجا هم تو پچ 11.07 قبل اومدن سیزن 2 میخوان یه مپ جدید بهمون معرفی کنن و این خیلی خیلی خبر خوبیه. بچه‌هایی که دراگون فلایت رو بازی کردن یادشونه که تو مپ یا 10.07 تو مپ فوربیدن ریچ یه فارم جدید اومده بود به نام فارم فورک که تا آخرای اکسپنشن فارم خوبی بود. اینجا هم احتمالاً همچین موقعیتی داشته باشه و خیلی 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 من خوشحالم که بیلیزارد اصلا پچ 11.07 رو مثل یه سیزن در نظر گرفته و یه مپ براش قرار بده. اینا در نظر داشته باشید که حتی سیزن بعدی، یعنی سیزن 2 وارویتین یا پچ 11.1، اونجا هم ما یه مپ جدید داریم. یعنی تو 3-4 ماه آینده 2 تا مپ قرار بیاد، دقیقا مثل دراگون فلایت. بریم این ویدیو رو با هم دیگه ببینیم تو این ویدیو چه چیزایی واسه گفتن دارن. Sir, on the web team. I'm here joined with a bunch of our talented developers in order to show you guys a little bit of a sneak peek into what we have lined up for our 11.07 content update. میگه اینجاییم که در مورد پچ 11.07 و آپدیتایی که توش قرار بیاد باهاتون صحبت کنیم. The awesome features that we have coming in with 11.07 is actually a brand new zone that we have named Siren Isle. Our design میگه یکی از بزرگترین آپدیتایی که تو پچ 11.07 داریم مپ جدید سایرن آیه. philosophy when creating this zone was to make sure that we made a very engaging outdoor end game experience that would cater. یه خیلی هدفمون این بود که یک مپی بسازیم که هم کانتنت های اند گیم داشته باشه، هم کانتنت های اوپن ورلد داشته باشه که ملت برن و حالا اینگیج کنن با کانتنت هایی که توی مپ هست. یعنی خیلی بخوان ارتباط بگیرن، خیلی بخوان مثلا گیم پلی مرتبط باشه به کانتنت های اوپن ورلد. من نمیدونم چرا ابروهای این زنه یکیش کلفته یکیش نازک، من اینجوری احساس میکنم یا شما هم همینطوری. To a whole bunch of different play styles and player types. اوکی. چه مپ خوشگلی هم هست. is a mysterious island. میگه Siren is a mysterious island. میگه یک مپیه، یک محیطیه که خیلی میستریوسه، یعنی پر از رمز و رازه، احتمالاً کلی سیکرت توشه، کلی حالا چیزای مختلف توشه. خیلی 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 من یاد فوربیدن ریچ میندازه. فوربیدن ریچ هم این شکلی بود. Island, located in a particularly stormy part of the ocean. During the Okay, located in a stormy part of ocean. تو قسمتی از اقیانوسی که اونجا پر از طوفانه. در واقع همون هینت هایی که ما تو چنل بلولار دیده بودیم، میگفتش که قراره مثلا گوبلینا و آراثی هیومن ها برن آنور دریاها توی اونور به قول گفتنی استورم و یه مپی رو پیدا کنن. حالا گوبلینا دنبال این بودن که کریستالا رو فارمش کنن، آراثی هیومن ها دنبال بودن که از کریستالا رو استادی کنن، آموزش در موردش داشته باشن، برن در مورد چیزای جدید یاد بگیرن. و همه فکر میکردن که این مپی که بهمون هینت داده بود تو بازی مپ سیزن بعدیه، نگو مپ پچ بعدیه، چیزی هم نمونده که بیاد. Fourth War, it was used by the Culterans to mine azurite, and then everybody mysteriously disappeared. Recently, the island has sent out a massive pulse of energy, and everything heard it. میگه یه مپی بود که قبلا آراسی هومانا توش اینجا کریستالا رو فارم میکردن و خیلی وقت بود که مپ رو ترک کرده بودن همه. اخیراً یک انرژی خیلی زیادی از طرف این مپ ساطع شده و همه ازش خبردار شدن. اگه ویدیوهای داستانی بلولا رو دنبال کرده باشید بیشتر در مورد این قضیه میدونید که خب الان توی خود بازی که برید آراسی هومنا، گوبلینا، دورفن ارسا همه در مورد این مپ دارن صحبت میکنن و واسه اینکه چجوری بریم به این مپ برسیم. پس چیزی نمونده که بیایم این مپ رو ببینیم. Are mounting an expedition to this island to find out what happened and investigate. Players arrive in Dornegal to meet up with the goblin Skagit, which is Gazlo's assistant. And we find that the Earthen and the Arathi have already made it to the island. So naturally Skagit's ready to go. He's like, get on the... اوکی، دقیقاً همون داستانی که قبلا توی لایو استریم میشه همونش صحبت کرده بودم. آراسی هیومن ها، گوبلینا و ارسن ها کسایی هستن که
اومدن سمت این مپ و 3 تا فکشن داره. یعنی این مپ 3 تا فکشنی که میتونید باهاش لول اپ کنید و کارهای مختلف بکنید. دقیقاً مثل فوربیدن ریچ بود که چند تا فکشن توش بود، میرفتی یه فکشن رو انتخاب می‌کردی. اصلا همون فوربیدن ریچه که اووردنش دوباره. Let's go. It's time for adventure. So, what's fun about the Siren Isle is when players arrive, we see signs that Kultirans have been here before. اوکی، میگه کولتیران ها هم از قبل اینجا بودن. اوکی، هیومن کولتیران. But there seems to be nobody around, which is really interesting. We see all these buildings and structures, but by the time the expedition gets there, it's empty. اوکی، میگه وقتی که شما وارد مپ میشید از قبل یه سری ساختمونا، یه سری سازا اونجا هست که خالیه. یعنی جایی که قبلا آراسی هیومن ها بودن. One of those fun little mysteries we hope. So on this island players are going to have a wealth of enemies to encounter. We actually have یه عالمه دشمنای مختلفی که شما توی این مپ میتونید ببینید. 3 separate groups. So we have the Bloodwake Frykul, we have Bloodwake Frykul. اوکی، یه چیزایی فکر کنم جاینت هن، درسته؟ the Naga, and then we یکی دیگه هم ناگاها هستن. have a bunch of pirates. Bunch of pirate، یک سری از دزدای دریایی. These groups will be rotating around on the island, so players won't encounter. میگه اینا توی آیلند، توی جزیره میچرخند و جاشون ثابت نیست و پلیرها هفته به هفته با هر هفته با یک کدوم از اینا سر و کله دارن. به صورت ایونت توره. The same group week to week. Also, players will encounter a large crystal in the center of the island that seems to اوکی، پلیرها یک کریستال خیلی گنده رو تو مرکز این مپ پیدا میکنن. sing gently or hum, which has attracted the attention of both the Arathi and میگه همین کریستاله که باعث جلب توجه آراسی هیومن ها و ارسندورفا شده. So our friends on the island, they're all here for different reasons, which is really exciting. میگه دوستان ما توی این جزیره هر کدوم واسه دلایل مختلفی اومدن. The Earthen and the Arathi are here to study the crystal and ارسندورفا و آراسی اومدن که استادی کنن روی این کریستال، یعنی مطالعه کنن در مورد این کریستال. the goblins are interested in what the crystal can do, right? میگه گوبلینا هم دنبال اینن که بدونن کریستال چه قدرتی داره. در واقع گوبلینا اومدن فارمش کنن. امیدوارم که این آراسیه، حالا کریستال هر چی که هست، به عنوان ماین جدید به بازی اضافه شه. خیلی میتونه خوب باشه یا موقعیت جدیدی داشته باشه. پچ 10.07 فوربیدن ریچ که اومد یک مدل فارم 2x4 خیلی خفن آورده بود که متصل بود به یه وندوری که تو همون مپ بود. حالا ببینیم این مپ چی جوریه. خیلی چیز جالبیه. And so they're a really fun cast of people to have because they're so different. But it's also fun to have them all together here because their differences actually might be more complementary than we think. Siren Isle, being in a particularly stormy part of the ocean, is میگه یک بخش از طوفانی از اقیانوسه. regularly lashed by horrible tempests. During these storms, powerful creatures of all kinds come up out of the ocean and assault. اوکی، میگه در طولی که مثلا زمان بندی داره این مپه، تایمی که طوفان میاد یه عالمه کریچرها و یونیت های مختلف خطرناک به سمت جزیره The میاد. island players can defend چیزی که داریم میبینیم تو تصویر، مثلا این کرم، مثلا این طوفانه، یه سری کرم هم دارن حمله their میکنن. allies to go into the storm. In order to do this, their allies have provided them with vehicles and weapons and اوکی، میگه ویکل و ویپنای مختلفی هست، یعنی ابزارهایی اونجا گذاشتن که شما با اونا مثلا دفاع کنید از other جزیره. tools that they can use to take on these much more powerful enemies. There's all these crazy powerful enemies that show up, and you get to use these tools. For example, my favorite is the crawler mines. میگه برای مثال یکی از ابزارهایی که من خیلی دوستش دارم Grab them, target one of the big nasties, and just have این them بمب است که داره نشون میده. تارگت میکنی، رو بمب کلیک میکنی، بمب میره bomb میترگه. run up to it and explode. اوکی، that's fun. There's 3 caves on the island that are sealed up. Each of these caves has a deadly enemy inside. 3 تا غار متفاوت توی این جزیره است که هر کدوم از این غارها متفاوت با هم دیگن و تو هر کدومشون یه سری دشمن‌های مرگبار مختلفی Players هست. will be able to chip in, and you can donate to their excavations. And each of the factions, اوکی، دقیقاً مثل فوربیدن ریچ چت. the earth and the god. دقیقاً مثل فوربیدن ریچ. 3 تا فکشنه، یکی گوبلینا، یکی ارسنا، یکی آراسی هیومن ها. شما میتونید با فکشن های مختلف دونیت کنید. حالا یه فلیم بلیست آیرون میتونید دونیت کنید که تو خود این جزیره به دست میاد و هر کدوم از اینا که پرشه دقیقاً مثل فوربیدن ریچ، مثل اینکه حالا یک بونس افکتی داره یه چیزی، یا مثلا ببین چی The میشه. Arathi have a different cave on the island, and players can اوکی، هر کدوم از اینا یه غاری دارن و هر کدوم از اینا رو که پر کنی مثل اینکه غاره باز میشه، میتونید برید تو غاره، حالا یه سری اکتیویتی انجام بدید و یه سری جایزه بگیرید. donate
to get the events to open. Get your feet moving. We got a tunnel to blast open. Circe چه مپ خوشگلیه. is a mysterious ring that once belonged to a mythical legendary siren named Circe. It's a very powerful item that'll give you an edge, especially on the Siren Isle. And as weeks unfold, you'll be able to unlock more gems, more powers associated with Siren Isle and the ring. So اوکی خب بچه یه مدل رینگی تو بازیه، هر چقدر میریم جلو بیشتر شبیه فوربیدن ریچ میشه. رینگ دقیقا مثل نکیه که تو فوربیدن ریچ داشتیم، روش 3 تا سوکت میتونستیم بندازیم، سوکت‌های خیلی پاورفول. اینجا یه رینگ بهتون میده که روش 3 تا سوکت میشه انداخت و سوکت‌های خیلی پاورفولی میشه روش انداخت، خیلی افکتیو. من یادمه حتی اون نکی که ما توی فوربیدن ریچ میگرفتیم تا آخرای اکسپنشن یوزفول بود. این همین چیزی میتونه باشه. this is actually a model of Circe Circlet that you'll be able to see in game. One of our artists, Brittany Reinhardt, was able to throw it together, and you can see like پشمام ترانسموگش هم میتونید ببینید. کمتر نک و فینگری هست تو بازی که ترانسموگش رو هیرو مشخص باشه. even in game you'll be able to see it on your character, which is, I thought it was pretty cool. You'll be able to interact with a lot of different pieces of content using یه عالمه کانتنت های مختلف هست. مپش مثل اوگریمارمونه از این زاویه. this ring. It'll be fairly strong and it'll have 3 different sockets. Each one is خیلی قدرتمنده، 3 تا سوکت میخوره، هر کدومش سوکت‌های مختلفی a میخوره. different type, and you'll be able to collect a myriad of different gems that fit into میتونید تو خود اون جزیره جم‌های مختلفی رو جمع کنید که دقیقاً مثل فوربیدن these ریچ. sockets, all of which do different things. Even in the current season they'll be fairly strong, and in the تو next سیزن الان که خیلی قدرتمنده، سیزن بعدی هم حتی قدرتمنده. season they'll kind of be strong enough to give you a leadway to the new content coming up. There's a slew of really بچه cool این mounts of فینگره میتونه موقعیت خوبی داشته باشه. نکه توی فوربیدن ریچ جوری طراحی شده بود که خیلی نمیتونید از توش گلد به دست بیارید. تا یک روش‌های گلد به دست آوردن از طریق جول کرافتینگ داشت. این ببینیم چه جوریه، آیا موقعیت گلد فرم داره فینگره یا نه. different transmog چون appearances, بیایس دیگه همه میان بگیرنش. some of which are unused from past years that اوکی یه سری از مانت هایی میارن که از بازی حذف شده بود، مثل این آجی چه مانت خوشگلیه آجی پشمام. really exciting to finally اوه get اینا رو میتونید تو مپ جدید بگیرید. در مورد گرفتن این مانت های جدید حتما ویدیو میذارم. چنل سابسکرایب کن محمد. into the players' محمد کیه؟ منظورم خودتی. hands. They've seen it in the files long enough. First thing is چقدر we خوشگله. look for a lot of reference to make sure that we're making something believable, something that seems like it's grounded in nature's rules enough so that when players look at it, there's nothing that's just like totally breaks their immersion. The aesthetic is really interesting. It's kind of inspired in some ways by the American Southwest. Like I was میگه از محیط جنوب غربی آمریکا الهام گرفته شده و سعی کردیم جوری طراحیش بکنیم که مثلا پلیرها که میرن توش این حس رو بگیرن که توی یک محیط وحشی ان، یعنی خیلی نمیتونن روی محیط کنترل داشته باشن. looking at some references of Arizona and stuff, the elements of those cliffs there. And so those are some of the things that we'll do to bring the world to یه life. محیط خشک و زرده. We have filled this thing with a lot of secrets, even more than in some of our previous full zone maps. Because یه حتی از مپای بزرگ و فول زونمون هم توی این مپ، الان مپ کوچیکی دیگه چون مپ یه پچه خیلی بزرگ نیست، میگه توی این مپ کوچیک ما حتی از مپای بزرگمون هم بیشتر سیکرت توش قرار داریم، یعنی پر سیکرته. as it's smaller, it's denser. So I'm excited to see if people can find all the crazy stuff that we did. I put in this یه خیلی دوست دارم ببینم که ملت پیدا میکنن سیکرت هایی که گذاشتیم توش یا little نه. spooky spot back here. The quest designers wanted like an atmospheric kind of creepy spot, so I put like lots of animal bones have kind of been washing up in here. Another thing that's cool too is all these little like caves and micros that we added in. Each one kind of has its own crazy theme. Like over here they'll spawn in this هر کدوم از این سه تا قاری که طراحی کردیم تم متفاوت داره. like crazy dragon that's gonna get spawned in from all these bones that have been collected and stuff. So that's kind of like the pinnacle of this like little creepy pocket over here. This used to be like an azurite mine over here in the center. So there's like
میگه قبلا این مرکز جزیره محل فارم آزرایس بود. Elements of what happened here, but then you can tell something bad happened. And there's میگه از قیافه اینجا میتونی متوجه شی که اتفاق بدی اینجا افتاده که آراسی هومانا اینجا رو ترک کردن. also this really cool stuff that was put up in the ridges of the mountains. And one of the things I helped out with doing was like making a lot of this space playable. So instead of just being limited to a flat 2D plane, we can put stuff on top of that 2D plane, and then you get new gameplay experiences, new vantage points, like this big mine track that goes above everything. We definitely do a lot of play testing and soup testing amongst ourselves, and that really helps too. I'm not just kind of designing stuff in my corner that will like get people to actually run through. یه خودمون کلی تست کردیم، کلی مپو بازی کردیم که خب بتونیم چیز بهتر طراحی کنیم دیگه. نخواستیم فقط چیزی طراحی کنیم و بدیم بقیه بازی کنن. And I'll get opinions from people who haven't been building it to see like where do they get lost, where are the pain points here. And that's a process we don't just go through for this, we go through it for all the spaces we design in our game. And again, we'll also look back at previous examples of what did players like from previous zones, what did they not like. We try to look. سعی کردیم از تجربهاتون استفاده کنیم این که از چه قسمتایی تو مپ‌ها خوششون میاد پلیرها، چه قسمتایی خوششون نمیاد. Learn from our past mistakes and learn from our past successes. And سعی کردیم از اشتباهات گذشته و موفقیت‌های گذشتهمون درس بگیریم و چیز بهتری بسازیم. چیزی که داریم می‌بینیم مپش خیلی مپ پویا و زنده‌ایه. bring that forward into our new stuff. خیلی مپ خوشگلیه خداوکیلی. با زیپ لاین هم میایم دیگه، با کشتی پرنده میایم تو این مپ. One of my favorite little Easter eggs, because there are plenty. میگه یکی از استریگایی که خیلی دوست دارم، بعدش هم میگه بدونید که یه عالمه استریگ توی این مپ. استریگ بچه به معنی سیکرت ها، رازهای پنهانی که هست. On this isle, there are plenty of Easter eggs and secrets for people to look forward to. One of my favorites personally is the bestiary, actually, all the creatures that are native to the island. One of the things that I took a lot of inspiration from was actually Darwin's finches on the Galapagos, and that essentially states that there are all of these finches that are very closely related, but on different islands their beaks have become different, right? So they have adapted to do different things and eat different things. میگه یکی از حالا استریگایی که هست در مورد کریچرها و موجوداتی که توی این منطقه زندگی میکنن، با اینکه با هم تفاوت دارن ولی خب به هم با یک به قول گفتنی همزیستی توی این جزیره So I took رسیدن. that concept and I put it on the Siren Isle. It's like we have this isle. چقدر باحالن این دو تا بچه گریفینا رو نگاه کن. What are all the creatures that have come here? How has the island been affected over time? Like all of the creatures are intentional, and it's a fun Easter egg that I don't think people would look for, but I hope that they'll enjoy uncovering the secret of the history of the isle through. داره در مورد سیکرت ها صحبت میکنه. میگه یکی از سیکرت ها در مورد تاریخ این جزیره و عرضم موضوع شما موجوداتی که توشه. میگه خیلی دوست دارم که ملت بیان تو جزیره و سیکرت ها رو پیدا کنن. The creatures as well. چه مپ خوشگلیه. Thank you all so much for joining us here today. Our team had a blast in creating and bringing to life مرسی بابت اینکه جوین ما دارید توی این ویدیو فلان بیسار. Siren Isle, and we really hope that you have just as much fun exploring it as the team did in creating it. Wanted to thank you all again, and we really hope to see you all in the Siren Isle. و چند تا سوال شاید براتون پیش بیاد که سایرن ایر یا این پچ 11.07 کی میاد. تازه 11.05 اومده بچه، 2 ماه هر پچ طول میکشه، پس حدودا 2 ماه دیگه این پچ میاد. و من خودم نگران بودم از پچ، گفتم چرا پچ 11.07 دارن میذارن، یک کله 11.1 رو بیارن دیگه، ولی خیلی دارن زحمت میکشن واسه پچ 11.07 و میتونه مثل فوربیدن ریچ باشه. بچه‌ای که فوربیدن ریچ رو تو دراگون فلایت بازی کردن میدونن که چه موقعیت گلد فارم خوبی بود و چه پچ جالبی بود. و من خیلی خوشحالم که دارم میبینم این پچ داره میاد. پچ خیلی زیباییه، مپ خیلی زیباییه، پر از پتانسیل. یک آیتم بیایس توشه، مدل فینگر بیایس توشه و آزروسیان یا یه مدل کریستال توشه که گوبلینا اومدن فارمش کنن. امیدوارم مثلا یه مدل ماینینگ جدید به بازی اضافه شه که به تیم اینجا فارمش کنم. مطمئن نیستم، ولی به هر حال اسپات فارم جدید باید توش باشه بچه‌ها، همونطور که تو فوربیدن ریچ اسپات فارم جدید بود. و ببینیم چطوری دیگه. اگه چیز جدیدی در مورد این مپ یا پچ 11.07 متوجه شیم خودم حتما براتون ویدیو میذارم. پس کانال رو دنبال کنید و سابسکرایب کنید و عشق منید دیگه. دوستتون دارم زیاد.